اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تمام قوم را سلام محبت عرض منم. امروز است اتوار. که اولادا کو آماده بودم مینارم کو بردم که کم ورزش از ناشونه. برادرای گل قصه ای است که مو است از رقم بزرگای از مو در زی شهر کویته در زی صوبه بلوچستان در مملکت پاکستان از سالها پیش بسیار مهنت کردن، جد و جهد کردن، خون خوربله خاک ازی سرزمین قربان کردن، ایمانداری کردن که هر مردم که هر برادر اقوام بسیار در بهترین طریقه پیش آمدن. بس دزی کویته شهر یک بهترین نام، یک بهترین مقام پیدا کردن. دوستای گل بزرگای از مو در سیاسی لحاظ در منطقه بلوچستان بسیار قدر و عزت داشتن. هر کس بزرگای از مو را از نگاه عزت توق مکدک و نار احترام مکدک. از خاطر وفاداریشی، از خاطر ایمانداریشی، از خاطر مهذب بودنشی. لیکن مو آیسته آیسته این چیزا را، این خوبیا را سنبال نتونستی و از دست خو داده رفتی در مختلف مقامات، در مختلف واقعات، در مختلف جگه. واقع شده بود تمیتر دهشتگردانه واقع شده بود. یکو نفر از مجمع بال شد. او وقت که MPA بود جناب کرنل یونس صاحب را بلیش دست بال مونه دو دشنام مونه دمزو مجمع یکو کس همون نفر را روگ نکد که باید تو چطور یک نماینده قوم را یک MPA قوم را بلیش دست بال منی و دو دشنام منی. باز امی سلسله چلید تا علامه آصف حسین رسیدک که کشی تبالیم میچله و رزو واقع شما تمام خبرم دارین. یعنی مو قوم بوده که دیگر اقوام، برادر اقوام خوبیای از مو را احترام داشت. مواظب بودم من از مو را نگاه قدر توق مکد. وفاداری از مو را، سیاسی شعوری از مو را بسیار احترام مکدن. لیکن مو خود مو چیزا را سنبال نتونستی. خود مو در جان خود کو دشمن جورش در رفتی. خود مو از دست خو نمایندای خو را، بزرگای خو را، سرسفیدای خو را به عزت کدو شروع کردی. سید رضا هزارم اینمزی معاشره از مو تعلق داشت. اردره او که گرد گوشیخ توخ کد که والا مردم امون فرار زیاد از نگاه عزت توغ منه، امون فرار زیاد قدر میده، امون فراری رو جور منه که نماینده قوم را، بزرگای قوم را، افسران قوم را، ستیک هولدرز قوم را به عزت منه، کردار کشیش منه، قوم و نمونار هیرو خیال منه. او بیچاره هم در نمزی چیز مبتلا شد. خیر ابتدا اونا کدن از منکل خانه گای بله ازی اعتراض کو، گای بله ازو تنقید کو، گای بله ازو سوال بال کو، گای او را دو دشنام کو، گای او را دو دشنام کو، اعضای بدن خوریات کو، اعضای بدن دیگه کسایات کو. دیگه بس او نفره که تعلق شی از قوم بودک
او بیچارگو از شرم یگو قانونی کاروائی نمکد، یگو سخت اقدام بال نمکد. باز موصوف امیر خیال کرد که والا دستی کس از ما رسیده نمیتونه، ما بسیار پاورفول آدم هستم، کس مار کس هرچی بگم جواب از مرد داده نمیتونه. یعنی در غلط فهمی مبتلا شده. اونایی را خیال کرد که تمام دنیا نمیترسته، ما ولی هر کس هر رنگ تنقید کردم دوکری کردم باز میچله. لحاظه او دوبله دودنه MPA زرگمند و خیل و حاجی علی مدد جتک صاحب تنقید کرد که تنقید قاطی غلط گوام زد که ویدیوش به طور ثبوت شما هم دیدین، ما هم دیدم، مرگیری اکثر آدم ها به طور ثبوت پیش سیف هم کرده و ویدیو را. بس اونا چون که آدم خانه نبودن، بس اون نفرام در منکل علاقه خود، در منکل قوم خود یک عزت داره، سردار، نواب، یک شمیر، یعنی نماینده قوم خود است. توی کلان قومی از اونا را در زی حد به عزت کنو و خیال از ما که اونا آرام نمیشنه. خلاف سید رضا کاروائی شد. خلاصه گپ اینجایی است برادران که قصور از سید رضا نیست، قصور از معاشره از ماست، قصور از دانشورای از ماست، قصور از لیکاریا و هوشیار آدمای از ماست، قصور از روشنفکرا و علمای از ماست که در استارتینگ از این کار اونا هیچ کس را نمانع کرد، نه بلیش پابندی زد، نه کوشش روکتام شی کرد. اگر بچه تعلق شی از ملا پارتی مو بود و قوم پرست دو کریم کرد، ملا پارتی خوش مشد که مجاهد از موست. اگر نفر از قوم پرست پارتی تعلق می داشت اور مذهبی گروه را به عزت مکرد، کردار کشی مکرد و دشنام مکرد، بس او تا پیش خوش میشد که والله یک خطایگر از موست، چیگر از موست. این مخالفین را خوب جواب داده. بس این چیز روکتام نشد دیگه، اینمی نسل پروان چڑاو شد، نه عزت کلان خمونه، نه دغمی ریزه خواسته دیگه، اینمی تر نسل پروان چڑاو شد که حتی که اینا منشیات رم در منکل محله آزادانه استعمال کدو شروع کرد، نه از ایکیخ شرم مخورن، نه از بابیخ ترس مخورن دیگه. منکل ازی تمام از مو قصوروار است. اگر مو در شروع ای طبقه را روکتام مکدی، ای طبقه را درایش رکاوٹ جور مشد، یک دیوار مضبوط جور مشدی، اینا را سمجاو مکدی، اینا را تعلیم میدادی دیگه، شاید تا نوبت در زیر روز نمیرسید یک بدتمیز نسل در منکل از مو جنم نمی گرفت. حال یم موقع است دوستا، برادرها، خواهرها، مادرها، حال یم موقع است منگرنین منکل خانه شما، اولاد شما یا برادر شما یا یگو فرد فیملی شما در نامی سوال کدو، در نامی تنقید کدو، یگو را کردار کشی مونه، یگو را بیعاب مونه، یگو را بی عزت مونه، یگو را ذلیل مونه، او را منع کنین، او را سمجاو کنین که تو حق سوال دارین، حق تنقید دارین، حق دوزدور ندارین. بیشک مخالف تو یهود و نصارا هم باشد، تو دو حق نداره. اور منکل سیاست دو جنگ هیچ چیزا گنجایش اجنی است. سیاست خیلی تر چیز است که انسان را، یک آدم را انسان جور مونه. سیاست دو تر چیز است که یک نادان را هوشیار جور مونه. سیاست دو تر چیز است که حق گرفتو انسان را یاد میده. سیاست یک تر چیز است که مختلف اقوام را دشمنیایش ختم مونه. یک آدم که یک چیز نموفهمه و دیگو سیاسی پارتی که مورا در منکل چند دیر که توغ مونی
او نفر سیاسی تربیت چی موشه، او نفر از کونیخ کده به انتها فرق مونه، گپ زدویش فرق مونه، رهن سهنش فرق مونه. سید رضای هزاره ماشاءالله کم کم د هر پارتی وقت تیر کرده. من کلی MWM بود، الیکشن از طرف MWM بال شد. باز من پیپلز پارتی آمدک، باز نمیتر من مسلم لیگ نون کرد زرکس مندوخیل صاحب رفتک. اور باوجود اینقدر تجربات، باوجود اینقدر سیاست کدو، اینقدر سبک کار از سمج بالاتر است که او دنامی تنقید، دنامی سوال مردم را به عزت مونه. این به انتها غلط کار است. بازمی گبر میزنم برادرها که هر فرد از مود از این سلسله باید فرایض خود انجام بده. ایتر نسل را باید مو راکتام شکنی که این نفرا کردار کشی کلانای آزره کویتر مونه، اینا را سختترین الفاظ باید مو روکتام از اینا را کنی. این نسلی قدر آزادانه پروان چڑاو شد که یک نفر هیچ شناختی کارت نداره و تعلق شده پاکستان ایج نیه و تعلق شده بلوچستان و ده کویته ایج نیه. او هم ده بله سیاسی نفرای از مو، او هم ده بله رهن سهن از مو، او هم ده بله رسم و رواج از مو مایه گب میزنه. مو باید که خلاف از نای استند بگیره، خلاف از نای استشونه. این تمام کمزوریای خود مو است که مو هر کس را اشتی اونا پیش آمد، برای هر کس میدان خالی اشتی، هر نایه آدم آمد لیدری را اپناو کرد. لیدر از مو جور شد، خود نماینده از مو جور کرد. الان که او نماینده را و لیدر کس قبول هم نداره. لیکن بعض ما از تمام بچه، از خواهرها و مادرها، از برادرها، از علما می گزارش همونم که خدا را برای روکتام از یک جای شونین، ایتر نفرا را سرزنش کنین، ایتر نفرا را در سختترین الفاظ مذمت کنین. باید مو چیزا روکتام کنی. از تمام دوستا بسیار مهربانی که شما ویدیو رو توخ کردین. من از کوتا شدم، مالی در هزاره قبرستان هزاره تاون رسیدم. از شما گزارش که ویدیو رو لایک کنین، شیر کنین اور چینل را سبسکرایب کنین. بسیار تشکر. خدا پاک شما را کدال اولاد شما کد مسافرای شما تمام سلامت بیلا. خدا حافظ.